درود بر شما، خوش اومدید به این ویدیو. آریو هرمزی هستم و تو این قسمت از کریپتو آزما میخوام بهت بگم چه ولتی خوبه، چطوری بریم تو فضای کریپتو، ولت چیه و بریم سراغش. چه ولتای خوبه و چه مرورگر استفاده کنیم. قبل هر چیز باید تو سیستم یه وی پی ان کیل سویچ دار داشته باشی که آی پی اصلی تو فضای کریپتو پخش نشه. بعد از اینکه وی پی ان تو نصب کردی که من نمیتونم بهت بگم چی استفاده کنی، متاسفانه باید مرورگر بریو رو دانلود کنی. از استور مایکروسافت میتونی سرچ کنی بریو و اینجا نصبش کنی، یا یه مرورگر بنویسی بریو، اشتباه نوشتم ولی آورد، و اینجا بری تو سایتش و گت بریو رو بزنی و نصبش کنی. بعد از اینکه نصبش کردی و وی پی ان کیل سویچ دارت هم روشن بود، اینجا اولین کاری که من میکنم اینه که تو مرورگر بریو یه مرورگر امنیتیه، اینجا میام قبل از هر چیز برای خودم چند تا پروفایل برای کارهای مختلف هم درست میکنم. بعدش حالا میخوایم بریم سراغ ولتا. چه ولتی بریم؟ ببینید توی هر ولت که من اول از همه پیشنهاد میکنم برای ولت رو برای امنیتش نصب کنید، چون که مال خود مرورگر بریوه. میاید یه دونه نیو ولت میزنید، نیو آدرس، قوانین رو قبول میکنید و میگه تو چه چین هایی. چین تو کریپتو مثل مسیره که تو این مسیر صرافی های غیر متمرکز هم هستن. در اصل مکانی برای نقل و انتقال پول هستش که صرافی های هم داخل اون هستن. خب حالا ما چین ها اون انتخاب میکنیم. من همش تیک میزنم. بعضی از چین ها هم نیستن که باید اضافهشون کنیم. کانتینیو میزنم، میگه یه رمز، این رمز فقط برای ورود این ولته، وگرنه شما وقتی این رو وارد میکنید یه چیز مهمتره از این رمز بهتون میده که دسترسی شما به ولت با اونه، نه با این رمز که من 1 تا 8 گذاشتم. این فقط برای ورود هر باری شماه. یه 12 کلمه به ما میده. این 12 کلمه رو ما یادداشت میکنیم توی کاغذ، ولی عکس ازش نمیگیریم. من حالا کپیش میکنم، میام اینجا یه فایل تکستی درست میکنم ولی توش چیزی نمی‌نویسم. اینجا راه رو میزنم، یه آرشیو درست میکنم، استور میذارمش که نگهدارنده باشه، یه رمز براش ست میکنم، این هم 1 تا 8 میذارم. شما این رمز رو نذارید، این برای آموزشه. اینو اوکی میکنم و یه دونه رار درست شد که اینو دیگه نیاز بهش نداریم. داخلش که خالیه، ما چیزی ننوشتیم. اینو که باز میکنیم یه رمزی از ما میخواد. ما رمزو میزنیم و 12 کلمه رو اینجا میزنیم که کپی نشده. خب کپیش میکنیم و اینجا میزنیمش. اینو سیو میکنیم با کنترل اس، میتونید سیوش کنید کنترل با اس، یا تو قسمت فایل گزینه سیو میزنید. خب وقتی اینو زدید یه همچین پیغامی میاد، میگه میخواید این اطلاعاتی که وارد کردین روی این فایل تکست آپدیت بشه. ما میذاریم آره آپدیت شه. خب ما میخوایم ذخیرهش کنیم دیگه. حالا این ذخیره شده، ببینید سایزش فرق کرد. اینو حتما بهش دقت کنید. وقتی شما ازش در بیاید، حالا اگه دوباره بخواید برید داخلش، رمزو که بزنید به این 12 کلمه میرسید که بهتون داده. این 12 کلمه مهمترین عامل توی کریپتوه. خب 12 کلمه چیه؟ 12 کلمه، خب الان میگه کلمه 50. 12 کلمه برای شما بی‌نهایت ولت میتونه تولید کنه. هر ولت رمز مخصوص خودشو داره که بهش میگن پرایوت کی. شما با یه 12 کلمه دسترسی به بی‌نهایت ولت در اصل دارید. و کلمه 12 اینا رو میرید جلو. خب داخل همچین صفحه میایم و تو این قسمت بهش دسترسی دارید، یا اینو سرچ کنید تو مرورگراتون بهش دسترسی پیدا کنید. تو این قسمت شما میتونید قسمت انواع چین ها رو سویچ کنید داخل مرورگرات برید، یا تو قسمت اکانت چندین ساب اکانت برای خودتون درست کنید، یا چندین ولت. یعنی در از شما با 12 کلمه بی نهایت کیف پول درست کردید. اینجوری کرییت میکنید اکانت 2، اکانت 3، همینطوری تا بی نهایت میتونید.
تقریبا بی‌نهایت. خب تو سایت خودش میتونید که اشتباه نوشتم اینه، تو کروم استیشن هم میتونید تو سایتش هم برید منتقلتون میکنه کروم استیشن، ادو میزنیم و نصب میشه دیگه. ولت داری یا نداری؟ ما میزنیم داریم دیگه. یه 12 کلمه، هر 12 کلمه بی‌نهایت ولت میتونه درست کنه که هر کدوم از این بی‌نهایت ولت یه پرایوت کی داره. با اون پرایوت کی میتونید دسترسی پیدا کنید همون یه دونه. اگه خواستید فقط یه دونهشو توی یه دونه ولت دیگه وارد کنید، برای ولت میایم اکانت 3 و اکسپورت ازش میگیریم، رمزمون هم 1 تا 8 بود، میزنیم یه پرایوت کی به ما میده. الان این پرایوت کی رو بزنیم فقط به اکانت 3 از اکانتامون دسترسی پیدا میکنیم، پرایوت کی بهش میگن مثلا. ببینید اکانت 3 الان آخرش 0 2 5 3، حتما به اینا دقت کنید چون بعضیا میان اول و آخرش رو شبیه شما میسازن و اسکم میکنن. حتما این اعداد رو باید کامل بخونید و همیشه هم کپی پیست کنید، هیچ وقت دستی وارد نکنید چون میتونه اشتباه کنه. ببینید این عدد الان با این یکیه، در از شما این اکانت 3 تون رو منتقل کردید، همه ولتاتون رو منتقل نکردید دیگه، دسترسی به بقیه‌اش نداره الان روی ولت. یه کار دیگه هم بخواید بکنید میتونید الان 12 کلمه تون هم اضافهش کنید. این الان برای ما ساخت، نه ما نمیخوایم مثلا. خب 12 کلمه مون رو میخوایم ایمپورت کنیم. این 12 کلمه ما کنترل آسی پست، کنترل سی 19 کلمه نه 12 کلمه. انواع پروتکل داریم، همچین ولت‌های شما میتونید کلمات درست کنید، ولی معمولا 12 کلمه استفاده میکنن و شما هم همین کار کنید. کنترل سی و کنترل. خب الان ما دسترسی به، خب حواسم نبود یکی دیگه هم مال قبلی بود درست کردم. اکانت یکمون یک سی اف صفره، اکانت یک سی اف صفر. خب اینو مال الان اکانت یک رو که شما ببینید یه 12 کلمه است در اصل، نه پرایوت کیه. و اینجا با اضافه زدن میتونید و زدن این دکمه میتونید با سید یک هرچی دلتون بخواد اینجا اد کنید ولت. 50 تا که تموم شد این دکمه، یعنی با این پروتکل 44 ما 20 رو که بزنید دوباره ولت میاد. از 20 50 تا به آیندهش اینطوری. 50 که بزنی از 50 تا 99 برات میاد. این ولت ها رو شما میتونید درست کنید. توی ولتی مثل برای باید یکی یکی اینجا کرییت بزنید، کرییت اکانت یکی یکی. الان ولت 4 رو که شما نگاه کنید کپیش میکنیم. الان ولت 4 رو ما میخوایم پیدا کنیم، آلت اف کنترل بی، ولت 4 اینجا میتونید پیداش. رابی ولت خیلی ولت راحتیه برای موقع برید زدن، یعنی از یک شبکه بخواید پولتون رو مثلا از بیس 1 دهم اتریوم میخواید بزنید به اتریوم، ببینید از شما چقدر کم میکنه، حدوداً $1. خود رابی ولت یه فی این وسط برای خودش برمیداره، ولی برای ولت این کارو نمیکنه و میتونه بین اکانت های شما هم بریج بزنه که هیچ ردی بین اکانتاتون نمیمونه. شما اینجا روی بریج که بزنید از شبکه بیس بخوایم اتریوم ETH همون رو ببریم روی شبکه، از اکانت 1 اتریوم روی شبکه بیس ما میخوایم ببریم روی شبکه اتریوم، ولی تو اکانت دوم این نوع بریج زدن برای اکانت 2. حالا ما میگیم 1 دهم، ببین چقدر میبرن. اونور $1 کم کرد، اونور تقریبا صفر. اون کارمزد خودشو نداره. ببینید فی بریو صفره، برای همین من بریج زدن رو با بریو دوست دارم و آزادی به ما داده برای بریج زدن، خوبه. چیز دیگه هم که هستش، خودش هم سواپ داره، ربی ولت هم سواپ داره که قطعا ربی باز فی خودشو دوباره میگیره. تاماسک هم همینطور، تاماسک هم فی خودشو برمی‌داره ولی بریو نداره. یعنی ربی ولت آسونی کار خودشو داره. سند هم اینجا میتونید با وارد کردن آدرس یکی دیگه براش سند کنید توکن. حالا ما میخوایم متاماسک رو نصب کنیم. خب ببینید که آبی باید داشته باشه، مطمئن باش نصبش کنید. متاماسک هم که نصب می‌کنید به همون صورته، دقیقاً مثل ربی ولته. هر چند تا ولت بخواید میتونید ازش کرییت کنید. این نهایت اینجا میزنه ولت داری، ما میزنیم وارد 12 کلمات با ما بده، اینم 12 کلمه. اینو نمیتونید پرایوت کی بهش بدید اول کار، باید حتما اول کار یه 12 کلمه بهش بدید. اگه نخواستید مال خودتون رو بدید میتونید یه الکی با خودش درست کنید، بعدش دوباره بهش دسترسی پیدا کنید.
هر سه تاشون همینطورن، یعنی دسترسی به 12 کلمه شما ندارن، برای همین نمیتونن برای شما بازیابیش کنن. خب اینجا سواب داره، سوابش هم بریج هم انجام میده دیگه، اسم بریج رو نیاورد. اتریوم، حالا ببینید اتریوم رو بخوایم یه دهم اتریوم از بیس ببریم به اتریوم که نمیتونید توی اکانت دیگه تون هم بفرستید، مثلا از 1 نمیتونید بزنید برای 2. چقدر کم میکنه؟ خیلی کم میکنه. خب برای همین باز بریو الان برای سواب و بریج بهتر، ولی شخصا برای سواب زدن یعنی معامله کردن دیفای لاما استفاده میکنم. سایت دیفای لاما تو این قسمت دیفای لاما سواب، اینجا میتونید سواب بزنید، ولتتون رو هر ولتی خواستید بهش کانکت میکنید، مثلا هر کدوم از ولتاتون رو یکیشو کانکت میکنی، ولی بریج برای شما انجام نمیده، فقط معامله. یعنی اتریوم میتونه تبدیل به USDC یا USDT کنه یا WBTC هر چی دوست دارید. کمترین کارمزد رو برای شما پیدا میکنه. این پروتکلایی میتونه برای شما پیدا کنه تو شبکه اتریوم. برای این حجم مثلا گفته این مناسب، هر حجمی قیمتش فرق میکنه، ولی راحتی کار همینه. بعد یه هاید آی پی داره، آی پی اصلی شما رو نمیندازه روی سرور اینا، از سرور خود دیفای لاما سواب ردش میکنه که برای ایمنی باز بهتره. و اینجوری میتونید سواب رو انجام بدید و کارمزد سواب اثبات برای حجم کم تو شبکه‌های ارزون مثل بیس یا اوپی کمتر صرافیه. خب البته همه کوینا رو نداره، ولی تو شبکه اتریوم خیلی قیمت بالا، برای حجم کم مناسب نیست، فقط برای حجم‌های بزرگ اتریوم خوبه. حجم‌های بزرگ اتریوم خوبه. با این گزینه میتونید کانکت بشید به یه سایت، به جایی که اینجا گزینه کانکتی رو بزنید میتونید از این قسمت استفاده کنید. این قسمت اگه الان نیستش دلیلش اینه که بریو والت فعاله. اول باید تو ستینگ اینجا یعنی وب 3 دسترسی بدید، بگید والت دیفالت چی باشه، اینجا باید بهش دسترسی رو بدید برای EVM ها و سولانا. برای سولانا من پیشنهاد میکنم از ربی یا متاماسک استفاده کنید. داخل سولانا یه ذره گیج میزنه، ولی داخل EVM خوبه. و همین، خیلی خوشحال شدم از اینکه این ویدیو تا اینجا دیدی. حتما لایک و سابسکرایب بزن، کامنت فراموش نشه، زنگوله سابسکرایب هم بزن. مرسی، تا درود دیگر، بدرود. بشین.